چند وقت پیش تو اینستاگرام یه ویدیو دیدم و این ویدیو اونقدر روی اعصاب من رژه رفت که در نهایت باعث شد الان جلوی دوربین باشم و این ویدیو رو براتون ضبط کنم. تو این ویدیو توی 30 ثانیه آموزش داده بود که چجوری میتونین گلاتون رو با استفاده از سیلیکا ژل خشک بکنید. بدون اینکه اصول ایمنیشو بگه، بدون اینکه نحوه کار کردن سیلیکا ژل رو توضیح بده و بدون اینکه اصلا بگه چه نوع گلی رو باید برای این کار انتخاب بکنید. از نظر من اصلا اینا محتواهای آموزشی نیستن. به خاطر اینکه صرفا داره به شما میگه که مراحل کار چطور انجام میشه و برای آشنایی کفایت میکنه، نه برای اینکه شما بخواید به صورت تخصصی این کار رو شروع کنید. پس من تصمیم گرفتم توی این ویدیو زیر و بم خشک کردن گل با سیلیکا ژل رو بهتون توضیح بدم. قراره توی این ویدیو بهتون بگم که چه نوع سیلیکا ژلی رو انتخاب بکنید، اصول ایمنیش رو کامل بهتون توضیح بدم تا خدای نکرده حین کار با سیلیکا ژل براتون مشکلی به وجود نیاد. قراره انواع سیلیکا ژل رو که توی خشک کردن گل و مخصوصا شاخه هنر رزین کاربرد دارن رو بهتون معرفی بکنم و بگم که باید چه نوع گل‌هایی رو انتخاب بکنیم و چه گل‌هایی مناسبن که توی سیلیکا ژل خشکشون کنیم. اول بریم سراغ این که اصلا سیلیکا ژل چیه و به غیر از این که ما باهاش گلامون رو خشک می‌کنیم چه کاربردهای دیگه‌ای داشته و داره. شاید آشناترین کاربرد سیلیکا ژل این باشه که شما دیدین توی بسته‌بندی‌های کوچیکی هست که توی قوطی داروها یا جعبه‌های کفش دیدیمش. اما خب شاید جالب باشه براتون که بگم از سیلیکا ژل تو جنگ جهانی اول برای یک ماده جاذب رطوبت و گازهای سمی توی ماسکای شیمیایی هم استفاده می‌شده. البته باید بگم که اینجا اصلا کاری به کاربردهای جانبی سیلیکا ژل نداریم و صرفا میخوایم روی نحوه خشک کردن گل و اصول ایمنی کار با سیلیکا ژل تمرکز کنیم. مهمترین بخش انتخاب گل‌های مناسبه. هر چقدر که گل‌های شما گلبرگ‌های گوشتی تری داشته باشن و میزان رطوبت توی این گلبرگ‌ها بیشتر باشه، هم خشک کردنش با سیلیکا ژل زمان بیشتری میبره و هم اون کیفیت کافی رو نداره. به خاطر اینکه وقتی گلبرگ خودش نازک و ظریف هست، هم تو مدت زمان کوتاه‌تری رطوبتش رو از دست میده و هم خیلی گلبرگاش ظریف‌تر و لطیف‌تر میشه. گلایی که بافت گوشتی دارن یا گلبرگایی دارن که یک مقدار ضخامت داره، زیاد توی سیلیکا ژل به خوبی خشک نمیشن و تغییر رنگ بیشتری رو هم بعد از خشک شدن دارن. به عنوان مثال گلای رز مینیاتوری که گلبرگ‌های خیلی ظریفی دارن، خیلی برای خشک کردن با سیلیکا ژل مناسب هستن. یا مثلا گل ژربرا که شبیه به گل آفتابگردون مینیاتوری و کوچیکه و توی رنگ‌های مختلف هست، یکی دیگه از گلاییه که خیلی توی سیلیکا ژل خوب خشک میشه. گل نرگس هم از اون گلاییه که پیشنهاد میکنم حتما توی سیلیکا ژل خشکش بکنین و تستش بکنین، چون گلایی که اینجوری ظریف هستن و خودشون گلبرگای نازکی دارن، واقعا بعد از اینکه تو سیلیکا ژل خشک میشن خیلی خیلی زیبا میشن. چرا اینا رو گفتم؟ به خاطر اینکه فکر نکنید هر گلی رو بذارین توی سیلیکا ژل نتیجه مثبت و مطلوبی میگیرین. بر اساس بافت اون گل، بر اساس رنگ اون گل، بر اساس ژنتیک اون گل و موادی که داخل گلبرگ‌ها، برگ‌ها و ساقش هست، شما نتایج متفاوتی دریافت می‌کنید. ممکنه که یه گل رو تو سیلیکا ژل خشک کنید خیلی زیبا بشه، اما گل دیگه اصلا خوب خشک نشه، بشکنه، شکننده باشه، تغییر رنگ خیلی بدی داشته باشه و این دیگه تقصیر شما نیست. بریم سراغ این که وقتی که می‌خوایم گلی رو خشک بکنیم اصلا بریم چه نوع سیلیکا ژلی رو بخریم. شاید سیلیکا ژل سفید و سیلیکا ژل آبی دو نوع سیلیکایی باشه که شما بیشتر از همه چه تو سرچتون توی اینترنت یا توی فروشگاه‌ها دیدید. پیشنهاد می‌کنم که از سیلیکا ژل سفید استفاده بکنید، به خاطر اینکه سیلیکا ژل سفید خیلی سیف تره و کار باهاش خطری نداره، در صورتی که دستکش بپوشید و حتما از ماسک استفاده بکنید. اما سیلیکا ژل آبی رو پیشنهاد می‌کنم صرفاً به عنوان نشانگر یا شاخص توی سیلیکا ژل سفید و اصلیتون استفاده بکنید. سیلیکا ژل آبی حاوی کوبالت و کوبالت یک ماده هستش که استنشاقش و گرده‌هایی که داره باعث میشه که به ریه آسیب برسه و برای سلامت شما مضره. خیلی‌ها هستن که سیلیکا ژل‌های آبی رو به صورت پودری و خرد شده توی حجمای زیاد برای خشک کردن گلشون استفاده میکنن که من پیشنهاد میکنم این کار انجام ندین. فکر نکنین که چون سیلیکا ژل آبی رنگش آبیه یا حالا نشانگره یا تغییر رنگ میده خیلی بهتر گلاتون رو خشک میکنه. سیلیکا ژل آبی هم مثل سیلیکا ژل سفید که خیلی خیلی سیف تره، همون عملکرد مشابه رو داره، با این تفاوت که وقتی که جذب رطوبت انجام میده تغییر رنگ میده و یک مقدار به رنگ بنفش یا در ادامه صورتی تبدیل میشه.
خیلی‌ها رو می‌بینم که سیلیکا ژل‌های آبی رو پودر می‌کنن که پودر شدنش باز میزان خطرش رو بالا میبره. چرا؟ چون وقتی که سیلیکا ژل آبی به صورت پرک و دونه یا گرانولای درشت هست، امکان اینکه موقع هم زدن یا کار کردن باهاش یه سری بخارات یا گرده‌هایی توی هوا پخش بکنه، خیلی این احتمال و این میزان کمتره تا زمانی که سیلیکا ژل آبی به صورت پودر، اینطوری با یه هم زدنش کلی از این کوبالت توی فضا پخش میشه و تنفسش برای شما ضرر داره. انتخاب اول و آخر من سیلیکا ژل سفیده که خیلی خیلی سیفه و حتی کسی که با این سیلیکا ژل سر و کار داشت اومد یه قاشق ازشو خورد برای اینکه ثابت بکنه که ببینین این خطری نداره. البته من اصلا پیشنهاد نمی‌کنم که این کارا رو انجام بدیم، چون فضای مجازی فضاییه که واقعا خیلی خیلی میشه توش مغلطه کرد. اما سیلیکا ژل سفید رو به عنوان سیلیکا ژل اصلی انتخاب بکنید و از رنگ آبی صرفا برای نشانگرش استفاده بکنید. گفتیم که سیلیکا ژل سفید خیلی سیفتر و امن‌تره، اما خب توی مدل‌های مختلفی هست. ما بهتره که برای خشک کردن گلامون چه نوعی رو بگیریم؟ معمولا سیلیکا ژل سفید توی 3 تا دسته مختلف هستش، هم به صورت پودریه، هم به صورت شکری ریز و شکری درشت. اگر گلای شما گلی مثل گل رز، شما میتونید از سیلیکا ژل شکری درشت استفاده بکنید، خیلی بیشتر برای این کار مناسب هست. اگر دارید از رزای مینیاتوری استفاده میکنید، میتونید از سیلیکا ژل شکری ریز استفاده بکنید. اگه مثلا میخواین گلی رو مثل گل نرگس که خیلی خیلی ظریفه یا گلی رو مثل بنفشه خشکش بکنید، پیشنهاد میکنم از سیلیکا ژل پودری در ترکیب با سیلیکا ژل شکری ریز استفاده کنید. در نهایت به این نکته توجه داشته باشید که مهمترین مسئله ما توی رعایت اصول ایمنی کار با سیلیکا ژل استنشاق اون بخارات و گرده هاشه. به همین خاطر سیلیکا ژل شکری درشت سیف ترینشه. وقتی که ریزتر میشه و مخصوصا به حالت پودری میرسه، اهمیت ماسک زدن و پوشیدن دستکش خیلی بیشتر میشه. میریم سراغ آموزش کار با سیلیکا ژل و خشک کردن گل. اول از همه میرم سراغ پوشیدن دستکش و من از ماسک فیلتردار صنعتی شیمیایی هم در ادامه استفاده میکنم. دستکش رو برای این میپوشم که چون سیلیکا ژل جاذب قوی رطوبته، ممکنه که باعث خشکی پوست دست من بشه و همچنین تنفس گرده هاش هم ممکنه باعث خشک شدن مجاری بینی و تنفسی شما بشه. بسیار خوب، حالا که اصول ایمنی رو رعایت کردم، با لذت میرم سراغ انجام مراحل کار. من توی این بخش دارم از گل‌های رز مینیاتوری استفاده میکنم. من 2 مدل اینجا گل دارم که همونطور که میبینی سمت راستی صورتیه و درسته که هر 2 رز مینیاتوری هستن، اما گلای زرد یه مقدار متفاوته که در ادامه بهتون میگم. ببینید شما میتونید به چند مدل گلاتون رو خشک بکنید. هم میتونید فقط قنچه هاش رو جدا بکنین که من برای بعضی از کارا مثلا ساخت میز یا بعضی از کارهای چوبی فقط ابتداشو نیاز دارم، فقط من قنچه رو جدا میکنم با یک مقدار از کاسبرگ، ولی شما میتونید هم قسمت گل رو داشته باشید و هم برگش رو به همراه ساقش داشته باشید. حالا بر اساس طراحی کارتون یا حتی کاربردی که داره تصمیم بگیرید که میخواید با ساقه و قنچه و برگ خشکش بکنین یا جداش بکنین. تفاوتش تو اینه وقتی که شما با ساقه میخواین گلتون رو خشک بکنین، خیلی زمان بیشتری میبره که خشک بشه، ولی قنچه ها اینطور نیستن. من سعی میکنم که گلبرگ هایی که شکسته، کج شده یا فاسد شده یا تغییر رنگ داده رو از دور گلا جدا کنم. درست مثل کاری که گل فروش انجام میدن. وقتی ازشون گل میخریم، گل یکم مرتبش میکنن، شاخ و برگش رو نظم میدن، گلبرگایی که مشکل داره یا شکننده شده اونا رو جدا میکنن تا در نهایت یک ظاهر مناسب و تمیزی داشته باشه، چون جدا کردنش بعد از اینکه گل خشک میشه یک مقدار سخت تره. من همچنین گلای زردم رو هم به همین شکل جدا کردم. یه سریاشو میخوام با ساقه خشک بکنم، یه سریاش هم فقط خود مغز گل رو. یه ظرف مناسب آوردم و دارم با استفاده از سیلیکا ژل شکری ریز اون رو تا تقریباً 2 سانت پر میکنم. توی لایه های زیری من همیشه گل‌هایی رو قرار میدم که میدونم دیرتر قرار خشک بشن، چون در نهایت هم یک مقدار وزن سیلیکا ژل روشون بیشتر میمونه، در نتیجه تراکم سیلیکا ژل بیشتر میشه و میتونم تقریبا نتیجه بهتری بگیرم.
گلایی رو که دیرتر قرار خشک بشن پایین قرار میدم و سعی میکنم یک فضایی بینشون باشه. اینکه خیلی بخوام به هم بچسبونمشون خودش یکی از عللی میتونه باشه که گلای من کلا دیر بخواد خشک بشه. پس همیشه فضای مناسب رو بین گلها در نظر داشته باشید. یه دلیل دیگه هم داره که من گلایی رو که دیرتر خشک میشن یا بافت گوشتی تری دارن من اینا رو پایین تر قرار میدم. به خاطر اینکه وقتی که گلایی که مثلا به صورت قنچه هستن و زود خشک میشن تو لایه های بالاتر باشن، من اون گلا رو برمیدارم و 2-3 روز بعد میرم سراغ لایه های پایین تر. اینجوری دسترسی به گلهایی که زودتر خشک شده همچنین برام خیلی راحت تره. بعد از این مرحله دوباره این سیلیکا ژل رو برمیدارم و روی گلامو میپوشونم تا جایی که دیگه یه حاله ای از لایه قبلی ببینم. سیلیکا ژلی که اینجا الان من دارم میریزم یه کاسه همیشه دارم. این کاسه رو جداگونه میذارم داخل خود مشمای سیلیکا ژلم و هر بار باید حتما هواش رو بگیرید و محکم درش رو ببندید. مجددا تو لایه بعد گل‌هایی رو که به صورت افقی با ساقه میخوام خشکشون بکنم قرار میدم و بعضی از این گل‌ها قنچه هم داره و قنچه جزو آخرین مراحلی توی یک گل هستش که خشک میشه. همه اینا رو باید به لحاظ زمانبندی در نظر داشته باشید. مجددا با یک لایه دیگه سیلیکا ژل و در واقع شما دارید خود جایی که یه حاله داخل و مغز گل رو از نمای بالا می‌بینید. به نظر من همیشه خیلی جلوه بهتری میده به گل خشک شده می‌بینین. فقط به عنوان یک نشانگر دارم ازش استفاده میکنم. یعنی قراره که من اینو داخل سیلیکا ژلم بریزم تا زمانی که بعداً خواستم چک بکنم ببینم چقدر رطوبت جذب کرده، یا در نهایت وقتی که میخوام سیلیکا ژلمو احیا بکنم دوباره از تغییر رنگش بفهمم که کی زمان احیاش رسیده و دیگه کافی هستش. حالا در انتهای ویدیو کامل در مورد احیا کردن سیلیکا ژل بهتون توضیح میدم. میریم سراغ چیدن قنچه ها. این مدل چیدن بیشترین حالتی هستش که من برای خشک کردن گلهام استفاده میکنم. دلیلش این هستش که اینطوری سیلیکا ژل و این دونه های ریز تو تمام قسمت های گل میتونه نفوذ پیدا بکنه و در واقع یک بافت یک دستری رو خواهم داشت تا حالتی که به صورت افقی قرارش بدم. همونطور که میبینین من بین این قنچه ها یک فاصله ای و بین نیم سانت تا 1 سانت در نظر گرفتم که خیلی اهمیت داره شما بتونین فضا بدین. بعضیا فکر میکنن هر چقدر که کمتر سیلیکا ژل استفاده بکنن اینجوری صرفه جویی کردن، در صورتی که خیلی بده که این همه زحمت بکشید و گلاتون رو بچینید بعد از اینکه حتی 10 روزم گذشته ببینین که گلاتون کامل خشک نشدن. بعضی از بچه‌ها گفتن گل‌هاشون رو به صورت فشرده کنار هم دیگه قرار دادن و با یه مقدار سیلیکا ژل فکر کردن که همه گل‌هاشون خشک میشه، در صورتی که همونطوری که آب هم یک ظرفیتی برای حل کردن شکر یا نمک داخل خودش داره، سیلیکا ژل هم یک ظرفیت مشخصی برای جذب رطوبت داره. بعد از اینکه ظرفیتش تکمیل شد دیگه قادر به جذب رطوبت نیست و گل‌ها توی اون حالت حتی ممکنه که دچار مرحله فساد بشه و بگنده. مجددا با یک لایه دیگه سیلیکا ژل تمدیدش کردم. یک مقدار دوباره از پرک آبی استفاده میکنم. در ظرفمو میبندم، یک کمی تکونش میدم و حتما میذارمش یه جایی که تاریک باشه و دور از نور خورشید. خب الان که دارید این ویدیو رو میبینید 30 ساعت از زمانی که من این کار رو انجام دادم گذشته و حالا قرار هستش که من چکش بکنم. گلایی رو که خشک شده خارج میکنم. اگرم گلی خشک نشده یا میتونم یک مقدار دیگه به سیلیکا ژل اضافه بکنم یا اینکه میتونم سیلیکا ژل رو تکون بدم تا مجددا همه این سیلیکا ژلایی که هنوز رطوبت جذب نکرده کنار گلهای من قرار بگیره و اونایی هم که نیمه خشکه خشک بشه. حالا بریم ببینیم که چک کردن سیلیکا ژلمون با پرکای آبی که اضافه کردیم به چه صورته. شما هم توی قسمت‌هایی مثل پودر ماشین لباسشویی هم دارین دونه‌های خیلی آبی می‌بینین، هم مثل اینجا دارین یه دونه بنفش رنگ پریده می‌بینین که هر چقدر این دونه‌ها بیشتر نزدیک گل باشن رطوبت بیشتری جذب کردن و به رنگ صورتی میتونیم ببینیمشون. اما سیلیکا ژلایی که دورتر از گل هستن همونطور که می‌بینین همچنان آبی موندن. اگر دیدم که سیلیکا ژلای آبی من که به صورت پرک ریختم تغییر رنگی داشته میرم سراغ چک کردن گلام. گلایی که توی لایه بالا قرار دادم و همونطوری که دارین میبینین به صورت قنچه هستش به صورت کامل خشک شده. یکی از بزرگترین دغدغه‌های شما این هستش که چطور پودرای سیلیکا ژل رو از داخل گلمون در بیاریم.
پاسخ من اینه که یا میتونین از یه قلموی خیلی نرم باد بزنی استفاده بکنین یا تو محیط باز از باد سرد سشوار. من اینجا با استفاده از قلمو سیلیکا ژلایی که لابلای گلبرگ ها گیر افتاده بود رو خارج کردم از گلم. اما یک روش دیگه هم هست که من این گلا رو بر می دارم از داخل سیلیکا ژلم، داخل یک ظرف یک بار مصرف می ریزم و دقیقاً مثل حالتی که الک رو تکون میدیم تو همون حالت تکونش میدم تا هرچی دونه لابلای این گلبرگا گیر کرده بریزه کف ظرف و خب با این کار هم سرعت عمل من تو خارج کردن پودرای سیلیکا ژل بالاتر میره و همین که در نهایت چون این گلا خودشون وزنی ندارن وقتی به هم دیگه میخورن گلبرگاشون آسیب نمیبینه. دقت داشته باشید که تو حالتی که ما گلامون رو خشکش کردیم و دیگه کامل رطوبتش رو از دست داده خیلی ترد و شکننده است و واقعا نیاز داره که ازش مراقبت بشه. حالا یا ما میذاریمش داخل رزین و باهاش کار هنری میسازیم یا با یه اسپری کیلر روی گلها میتونیم تا حدی بهشون استحکام بدیم. برگ ها رو دارم در میارم، بسیار بسیار عالی خشک شدن و برگ ها زودتر از هر بخش دیگه گل همیشه خشک میشن. به همین خاطر پیشنهاد میکنم که برگ ها رو همیشه توی لایه های آخر قرار بدیم. توی این ویدیویی که دارین میبینین من از گلای رز مینیاتوری با یه طیف رنگی کمی متفاوت تر استفاده کردم و همچنین انواع دیگه گل رو هم تصمیم دارم توی آموزش‌های بعدی براتون نحوه خشک کردنش رو توضیح بدم، چون خشک کردن گل‌های متفاوت لم و قلقای مختلفی هم داره. اگه یادتون باشه تو قسمت قبلی آموزش من از یه سری رزای مینیاتوری زرد هم استفاده کردم، اما رزهایی که صورتی بودن خیلی ظریف‌تر خشک شدن. من که از یک نوع سیلیکا ژل استفاده کردم برای هر دو، پس چرا نتایج متفاوت بود؟ اونایی که زرد بود گلبرگاش بیشتر حالت چروک داشت، اما نوع صورتی خیلی ظریف خشک شد. دلیلش اینه که گل‌هایی که زرد بود گلبرگ‌های ضخیم‌تری داشت و من وقتی که داشتم گلبرگاشو جدا می‌کردم و مرتب می‌کردم اون گلبرگ‌ها یک مقدار حالت گوشتی داشت تو دستم. پس هر قدر که گلبرگ گل شما ظریف‌تر و نازک‌تر باشه مطمئن باشین که تو سیلیکا ژل نتایج خیلی خیلی بهتری ازش می‌گیرین. خب اینم نتایج کار. این گل‌هایی هستش که با سیلیکا ژل خشک شده. در کنارش هم این گلا رو دارین می‌بینین که به روش سنتی و سر و ته کردن خشکش کردیم و شما می‌بینین که چقدر اینا با هم دیگه تفاوت دارن. حالا جایی نرید که تو ادامه ویدیو کارتون دارم. مرسی که آموزش رو دیدین، اما چند تا نکته دیگه هست که میخوام در پایان ویدیو اضافه بکنم. اولین موردی که وجود داره، قطعا براتون سوال پیش میاد که خب حالا ما با سیلیکا ژل کار کردیم، این سیلیکا ژل چند بار توانه اینو داره که ما مجدد ازش استفاده بکنیم؟ اول باید بگم که به هیچ عنوان نباید توی استفاده از سیلیکا ژل خساست به خرج بدید. هر چقدر که میزان گل شما بیشتر باشه، در نهایت میزان رطوبت بالاتر میره و اون سیلیکا ژل دیگه نهایتا یک ظرفیت مشخصی برای جذب رطوبت داره. اگر که بیاین یه عالمه گل تو ظرفتون بچینین و سیلیکا ژلتون کمتر بشه، ممکنه که اصلا اون گلا خشک نشه. پس پیشنهاد میکنم یک بالانسی رو شما رعایت بکنید و برای هر گل یک فضای تقریبا نیم سانت تا 1 سانت رو در نظر بگیرید و سعی کنید که مقدار سیلیکا ژلتون اصلا کم نباشه. وقتی گلاتون رو داخل ظرف قرار دادین و درش رو بستین، هر 10 ساعت 12 ساعت یک بار یه تکونی بهش بدید تا سیلیکا ژلایی که دورتر از گل‌ها هستن و هنوز رطوبتی جذب نکردن کنار گلبرگا قرار بگیرن و با این کار شما میتونید اجازه بدید که سیلیکا ژلایی که رطوبت نداره کنار گلبرگا قرار بگیره و جذب رطوبتش بیشتر بشه، در نتیجه گل شما زودتر خشک بشه. نکته پایانی در مورد احیای سیلیکا ژل. میدونیم که سیلیکا ژل احیا هم میشه. چطور احیا میشه و چرا اصلا ما به این سیلیکا ژل آبی میگیم سیلیکا ژلی که شاخصه یا نشانگره؟ وقتی سیلیکا ژل آبی رطوبت جذب میکنه، تغییر رنگ میده. در ادامه اگر که همین سیلیکا ژل رو بهش حرارت بدیم و تفتش بدیم، دوباره میتونه احیا بشه به اصطلاح و به حالت اولش برگرده. شما 3 الی 4 بار میتونید سیلیکا ژلتون رو احیا بکنین، اما بعد از این چند بار تمدید کردنش کم کم کیفیتش کم میشه و دیگه شما نمیتونین از همون سیلیکا ژل مثل روز اول برای خشک کردن گلاتون استفاده کنین. برای احیای سیلیکا ژل پیشنهاد میکنم که توی یک ظرف سیلیکا ژلتون رو بریزین، یک ظرفی که فلزی باشه و اون رو حتما ببرید توی محیط
باز، توی یک فضای باز حتما از ماسک استفاده بکنین و تفت دادنش هم با یه قاشق چوبی یا یه کفگیر چوبی باشه و حتما بازم تاکید میکنم توی خونه اصلا این کار رو انجام ندید، چون حین این پروسه احیا شدنش یه سری بخارات سمی داره و اصلا خوب نیست که همچین بخارات سمی توی محیط خونه پخش بشه. مراقب بچه‌ها باشین، مواظب حیوانای خونگیتون باشین که نرن سمت سیلیکا ژل و خدای نکرده در ارتباط با سیلیکا ژل اتفاق بدی براشون نیفته. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. لطفا این ویدیو رو لایک کنین، کانال منو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین تا محتوای جدید آموزشی براتون نمایش داده بشه. تا ویدیو آموزشی دیگه، بدرود.